6 سال راستی گپ در کвартира دیمو. بعد از سالهای طولانی خاموشی توجه به آوازخوان شناخته تاجیک مهربانی равшан زمانی اوج دیگر باره گرفت که پس از 2 هفته نشر ویدیوی کمک خواهیش از مردم با یک نوار تبلیغاتی مهاجران کاری در روسیه را برای شرکت در یک بازی بردنوک ماشین ها دعوت کرد. ما همین خیلی یک بازی که خیرانه دوستانه یک دیگر رو دستگیری کردند. عملکردهای عجیب و غریب یک ماه اخیر این آوازخوان باعث نگرانی شماری از مهاجران شد و بحث‌های زیادی را در شبکه‌های اجتماعی از جمله یوتیوب داغ کرد. چندی از بلاگران تاجیک هم که در روسیه برای کمک به مهربان تلاش کرده بودند گفتند بهتر است او از این کار دست کشد. برخی هم این رفتار او را افعام فریبانه معنی داد کردند که دانسته مهاجران کاری را فریب می‌کند. اما خودی او میگوید مقصدش تنها خیر به مردم است. 20,000 گوین اگر 100,000 گوین یگو ماشین یعنی ماشین با سوگند به الله در کودکم نصیب نکنه من ولجید کردگی نیستم بازی را آمدن تا حق هم خمیتیم هم بازی نقشه و اگر ما حق خطبم در کارش چنین ما میگیریم. او در یک پیام ویدیویی از روسیه برای جمع مبلغ قرضش اظهار سپاس نمود و گفت در نوبت خود می‌خواهد به مهاجران آسیای مرکزی در روسیه کمک کند. گپ یک کس گوش نکنین. این دشمنی من بسیاره من میدونم. بخیلای من بسیاره. ولی من خیال کردم که من اینجا میلیون کار میکنم او شامل میلیون کار کردن کار کردگی گفتن نه بخیر $100,000 خیلی دلار کار نکردم من جمع کردگی یا یاردن مخلص. مهربانی равшан سال 2005 با ترانه نظیر جانم وارد میدان موسیقی شد. اولین ترانه‌اش از منی که همراه با صدرالدین نجمیدین و بهرام غفوری اجرا کرده است او را در ردیف ستاره‌های اول استرادای تاجیک آورد. او پس از 3 آلبوم ترانه‌هایش سفر حج نیز کرد و سال 2011 اعلان کرد که صحنه را به آهستگی ترک می‌کند و رو به ترانه‌های مذهبی می‌آورد.